اینجا از بخش مایکروسافت اکسل استفاده میکنیم. خب بعدا در مورد تبلو سرور هم ما با همدیگه میبینیم چجوری میتونیم مستقیم به تبلو سرور وصل بشیم. خب چرا تبلو سرور؟ شما یه دیتایی رو میخواید روی سرور قرار بدید، پابلیش بکنید، بره سمت سرور، میتونید از تبلو سرور اینجا استفاده کنید، دیتا رو فراخوانی کنید، بیارید و ازش گزارش رو بسازید. ما تو قدم اول به مایکروسافت اکسل وصل میشیم. به محضی که باز میکنید یک چنین صفحه‌ای باز میشه، بر اساس ورژنی که دارید انتخاب میکنید. از تب پوشه داکیومنت، مای تبل ریپوزیتوری، دیتا سورس، ورژنی که نصب کردید و یا ورژنی که به روز رسانی کردید، سل سامپل سوپر استور دات XLS رو روش اوپن رو میزنید. به محضی که اوپن رو میزنید وارد صفحه دیتا سورس میشه. اینجا داستان یه ذره متفاوت تر میشه. خب اینجا میبینید که میگه برای خوندن اطلاعات شما میتونید یکی از این جداول رو بکشید و روی صفحه دراگ اند دراپ بکنید و به راحتی نمایش داده میشه. قبل از اینکه بخواید ما این کار رو انجام بدید، ببینید از بالا گزینه فایل همون مواردی بود که توضیح دادم خدمتتون. شو استارتر پیج رو میتونید بردارید، ایمپورت ورکبوک میتونید بکنید. ایمپورت ورکبوک یعنی چی؟ یعنی یکی از تیم ورک که من اومده یه ورکبوکی ساخته، من میخوام همونو بیارم اد کنم اینجا با اون دیتایی که داره. اونجا اکسپورت ورکبوک میگیره، اینجا ما ایمپورت ورکبوک رو میزنیم که بتونیم اون ویژوالایزیشنی که روش کار کرده رو اینجا قرار بدیم. خود تو بخشای دیتا سورس شما میتونید یه دیتا سورس جدید بذارید، دابلیکیت بکنید، پیست بکنید، جایگزینی بکنید دیتا سورساتون رو. میتونید دیتا سورس رو کلا ببندید. سامپل سوپر استور میتونید کانکشنش رو ادیت بکنید یا میتونید رینیمش بکنید. اگر دو تا اکسل اضافه کنید میتونید یکیش هم اینجا ریموو بکنید. سرور همینجوری، ویندوز که شو استاتوس بار رو میتونید بزنید، میتونید نزنید و بهتون نمایش میده. یه بار دیگه ببینید شو استاتوس بار رو که من میزنم، یه بار دیگه نگاه کنید این پایین رو، اینجا رو نگاه کنید، استاتوس بار رو میتونید استاتوس بارش رو بردارید، میتونید بذارید. خب معمولا باشه بهتره، چون مجموعه مثلا اعدادی که انتخاب میکنید اون پایین بهتون میده اگر نیاز داری که سریعتر ببینید که مجموعه میانگینش چقدره. خب پایین تر یه آندوریدو داره، کنترل زد هم کار میکنه و شما میتونید به راحتی ازش استفاده کنید. مواردی که بازه سیو یک بخشی، رفرش دیتا سورسی که میتونه دیتا تو بروز بکنه. پایین تر اسم کانکشن هستش، یه بخشی اد داره که در مورد این اده با همدیگه صحبت میکنیم. من میخوام یه دیتای دیگه اضافه بکنم که با این بتونم ارتباط بدم بر اساس اون پرایمری کی از این اد استفاده میکنید. ممکنه شما بگید که من میخوام یه دیتا سورس جدید باز کنم ولی این دوتا پروژه کنار هم دیگه باشن. یعنی من یه دیتایی رو از یه جایی میارم، از این منبع داده میارم که هیچ ربطی و هیچ پرایمری کی با این دیتا نداره ولی میخوام کنار هم دیگه باشه و نمایش بده. اینا با هم دیگه ببینیم. خب تو بخش اول من میام چیکار میکنم؟ میام یه دیتا سورس جدید اضافه میکنم. از بخش دیتا میتونم این کار رو انجام بدم. از این بخشی که این بالا اسم سامپل سوپر استور رو قرار داده که شما میتونید اینجا اسمش رو تغییر بدید. باز هم میتونم یه نیو دیتا سورس بزنم، یک فایل اکسل رو انتخاب بکنم. مثلا یک فایل اکسل دیگه هست اینجا، اون رو هم من بردارم بیارم. اگر نگاه بکنید ما اینجا نگاه کنید هیچ چی رو به من نمایش نمیده. این دلیل بر این نیست که دیتاتون رو نیاورده، دیتای شما اینجا قرار داره. به محضی که روش کلیک میکنید دیتا سورس های شما تغییر میکنه. میبینید چون حالا هر دو تا دیتا سورس شبیه هم دیگه است که از جداوله، شاید اینو متوجه نشید. میبینید دیگه اینجا نگاه کنید، من اولیش رو میذارم یک دیتا سورس یک و دومیشو میذارم دیتا سورس دو که شما بتونید به راحتی ببینید یک و دو. حالا بخشی که وجود داره، شما میخواید اینجا بیاید یک دیتا سورسی رو اضافه بکنید، یا حالا فایل اکسل یا حالا فایل یا یک دیتابیس مثل سیکوئل که میخواید یه ارتباطی بین این دوتا وجود داره. اینجا از گزینه اد استفاده میکنید و من اکسل رو میزنم، دوباره میام اینجا و از این سامپل سوپر استور استفاده میکنم. نگاه کنید حالا با رنگ آبی و نارنجی داره من نمایش میده که با زدن هر کدوم شما میتونید جداول همون بخش رو
ببینید که بتونید اینا رو با هم دیگه ارتباط بدید. این ارتباط بر اساس پرایمری کی، یا شما دنبال این هستی که یک جوین لاجیکال داشته باشید یا جوین فیزیکال، جلوتر بهش میرسیم و کامل این موارد رو من براتون باز میکنم که تفاوت‌های این دوتا دقیقاً تو چیه. اگه این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکن.